رفقا سلام. اگه فردا مکانیزم ماشه اجرا بشه، خرج ماشین شما چقدر میشه؟ هزینه تعمیرات ماشین شما چقدر میشه؟ قطعات خودرو شما در صورت خرابی چجوری باید در بازار میشه پیدا کرد؟ قطعات اصلی و تقلبی تکلیفشون چی میشه؟ توی این ویدیو قراره بدون هیچ گونه ملاحظه با مثال واقعی از بعضی از خودروها داستان پس از اجرای مکانیزم ماشه و تاثیر اون بر روی خودروی خودتون رو بدونید. تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب ماشه دقیقاً چیه؟ خیلی کوتاه در قطعنامه 2231 بندی هستش که تو اون نوشته شده اگر یکی از مشارکت کنندگان در برجام تشخیص بده که ایران معاهده یا برجام رو نقض کرده، میتونه این مکانیزم رو فعال کنه که پس از فعال کردن این مکانیزم در یک بازی 30 روزه تمام تحریم‌های لغو شده سازمان ملل برگرد و برای ادامه تعلیق باید قطعنامه جدید تصویب بشه، یعنی در واقع عملا برمیگرده که همون آغازگر هم میتونه این قطعنامه جدید رو وتوش کنه. امروز کجاییم؟ در اواخر آگوست 2025 سه کشور اروپایی انگلیس، فرانسه و آلمان مکانیزم اسنپ بک به فرایند 30 روزی اسنپ بک رو فعال کردن که چین و روسیه مخالفت لفظی کردن، اما جلوی تحریم های سازمان ملل این مخالفت لفظی نمیتونه بگیره. یک نکته زمانی مهم اینه که این فرایند 30 روزه، این مکانیزم، این سازوکار تا 18 اکتبر 2025 اعتبار داشت. به همین خاطر که سه کشور اروپایی یا همون ایتری قبل از این تاریخ مکانیزم اسنپ بک رو فعال کردن تا پنجره حقوقی از دست نره. اما چرا برای خودرو مهمه و چه اثری روی این؟ ببینید، تحریم صرف خودرو مستقیما در تحریم ها و قطعنامه های بین المللی نیومده، اما اثر دومینویی این تحریم ها بر بانک، کشتیرانی، حمل و نقل، بیمه باعث اولا افزایش هزینه نقل و انتقال قطعات خودرو، دوما تأمین قطعه اصل و همچنین پرداخت پول اون باعث میشه که یک در واقع مشکلات برای تأمین قطعه اصل برای خودرو وجود داره. قبلتر هم تجربهش داشتیم تو سال 2012 پس از اینکه بانک‌های ایرانی از سویفت قطع شدن به خاطر تصمیم اتحادیه اروپا، نتیجه چی شد؟ پرداخت پول فلج شد. اینو داشته باشید تا ادامه بدونید که تو این سال چه اتفاقی افتاد. همینطور قبل از برجام یه بسته تحریم‌های اتحادیه اروپا بود که تجارت، حمل و نقل، بیمه، کشتیرانی و همه اینها رو برای ایران محدود میکرد که اگر مکانیزم ماشه در واقع کشیده بشه باعث میشه که این تحریم‌ها برگرده. همینطور تو سال 2018 ایالات متحده آمریکا یک سری تحریم هایی را روی صنعت خودروسازی اعمال کرد که باعث شد شرکت هایی مثل پژو و رنو عقب بکشند و تامین قطع لنگ بمونن. اما این شواهد تاریخی باعث شد که تحریم ها فشار بیاره. تو سال 2011 تا 2013 تولید ایران خودرو از 1.4 میلیون قطعه خودرو به 625,000 سقوط کرد، یعنی تقریبا نصف شده. در نیمه 2012 هم گزارش‌ها از سقوط 42% تولید در 6 ماهه اول کار داشت. تو سال 2018 هم بعد از خروج آمریکا از برجام و اعمال تحریم‌ها، تولید خودرو در ایران تقریبا 40% افت تولید داشت. اما بازار امروز قبل از ماشه به چه شکله؟ در 2023 تولید خودرو در ایران 1.88 یا 1.2 میلیون دستگاه بوده که در سال 2024 و 2025 این روند پرتنش و پرنوسانی رو تجربه کرده و کاهش مقطعی داشته. همچنین در حال حاضر نیاز به واردات قطعات بسیار بالا هستش. در 6 ماه اول سال 1403 2.9 میلیارد دلار قطعه خودرو وارد کشور شده، یعنی برای در واقع تأمین لوازم و قطعات خودرویی 2.9 میلیارد دلار هزینه شد. اما برای اجرای اسنپ بک 3 تا سناریو وجود داره. سناریوی اول بازگشت کامل تحریم ها و همراهی قاطعانه اروپا که در این صورت باعث میشه اولا پول انتقال سختری داشته باشه، واردات به شدت کاهش پیدا کنه،
قطعات اصلی در بازار وجود نداشته باشه و قطعاتی مثل ایربگ، ABS، ECU، میکروچیپ هایی که در تولید برخی قطعات داخلی استفاده میشه به وفور کاهش پیدا کنه، قطعات اصلی وجود نداشته باشن و قطعات استوک و تقلبی جای اون رو بگیره. همچنین سنسورها یا برخی در واقع قطعات مربوط به خط تولید خودرو بسیار گرانتر بشه و تا حدود 2 تا 3 برابر قیمت اونها افزایش پیدا کنه. این در نتیجه سناریو اول هست. سناریو دوم اینه که قطعنامه تصویب بشه و اجرا بشه، تحریما برگرده، اما اجرای اون سست باشه در قسمت شرق، یعنی چین و روسیه در اجرای این قطعنامه ها و تحریم ها سستی به کار ببرن که در اون صورت قطعه میرسه ولی کنتر و گرونتر و کیفیت پایینتر. یعنی شما زمانی که قطعات حساس خودرو در مثلا خودرو 206 ایربگ، سیستم های ایمنی EBS، ECU، فرمان های برقی میخواید وارد کنید، مجبورید با دور زدن تحریم ها به شدت با زمان بیشتر، در واقع گرونتر و همچنین قطعات برندهای ناشناخته تر در این مسیر به شما برسه و در مجموع قطعات بی‌کیفیت تری روی خود رو در واقع نصب بشه. سناریوی سوم هم شکست سیاسی ماشه هستش، یعنی شرایطی پیش بیاد که ایتری به این نتیجه برسن که نیاز نیست تحریم ها برگرده و از در واقع فعال کردن مکانیسم ماشه بعد از 30 روزه تحریم ها، بعد از مقطع زمانی 30 روزه خودداری کنن که این خیلی غیر محتمل در شرایط فعلی و شما باید خودتون آماده کنید. اگر همچین اتفاق بیفته روند فعلی ادامه داره، یعنی همچنان ما در بحث خودرو و قطعات خودرو چالش های الان رو داریم. اما بیایید برای تاثیر این ماشه روی خودروهای داخلی مثال هایی بزنیم که ملموس‌تر بشه. در خودروهایی که موتور Q5 روی اونها هستن، 206، 207، پارس، 405، پارا، رانا، مجموعه ایربگ ها، ABS، سنسور دور موتور، سنسور ناک، دریچه گاز برقی، کمربندهای پیشکشنده، ECU به شدت کمیاب میشن، قطعات اون به ندرت با کیفیت به دست میرسه و یا بسیار گرانتر از اون چیزی که باید باشه. حالا چرا این قطعات آسیب پذیره؟ برخی از این قطعات که برای تولیدشون نیازمند میکروچیپ های ریز هستن که واردات میشه و یک سری ریز قطعات و کیت های الکترونیکی هستن که در تولید اونا کار بردن. این قطعات ممکنه اصلی به وارد نشه. همچنین ECU اصلی و با کیفیت باید وارد بشه که این موارد وقتی وجود نداشته باشه قطعات افتر مارکت، استوک و در واقع با برندهای ناشناخته بسیار به وجود میاد و متاسفانه کیفیت قطعات به کار برده در این خودروهای موتور T5 به شدت کاهش پیدا میکنه. در خودروهای پراید، کویک، ساینا، تیبا و مجموعاً خود شاهین، مجموعاً خودروهای شرکت سایپا، گلوگاه اونها ABS، ECU، سنسور اکسیژن، انژکتور، همچنین ترمز ABS هستش که در صورت اجرای مکانیزم باعث میشه این قطعات به شدت کمیاب و از اصل بودن اونها شک کنید. در خودروهای با موتور EF7 یعنی سمن و دنا در خانواده بوش به شدت سنسور اکسیژن مخصوصا وایدبندها کمیاب میشه. همچنین کیت های گازسوز در خودروهایی که EF7 دوگانه سوز هستن به شدت نایاب و کمیاب میشه و قطعات اصلی وجود نداره. سنسورهای دور موتور، ABS و همچنین سیستم CVT و شیر OCV اصلی به وجود در بازار وجود نداره و قطعات تقلبی هم به شدت بالا میاد. همین کار باعث میشه هزینه تعمیرات به مرور زمان بیشتر. اما در همه خودروهایی که دارای گیربکس اتوماتیک هستن، اولا شیرهای برقی، دوما خود مجموعه گیربکس که در بسیار از موارد باید خود گیربکس وارد بشه به سختی به دست تعمیرکار یا دارنده خودرو میرسه یا قطعه فروش میرسه و این هزینه بسیار بالایی در خودروهای گیربکس اتومات ایجاد
اما بعد از اجرای مکانیزم ماشه چه چشم اندازی میتونیم تصور کنیم؟ یک چشم انداز کوتاه مدت میتونیم ببینیم، یک چشم انداز میان مدت. در چشم انداز کوتاه مدت که معمولا تا 6 ماه اول اجرای اون هستش، سه تا اتفاق مهم میفته. اولا افزایش قیمت قطعه حساس، دوما صف بسیار طولانی در تأمین قطعه و سوما هجوم قطعات غیر اصل و بیکیفیت به بازار. اما چشم انداز میان مدت اون چیه که معمولا بعد از 6 تا 18 ماه این اتفاق میفته. ببین بازار راههای دور زدن تحریم رو پیدا میکنه، اما این راهها بسیار طولانی تر و پرهزینه تر هستش و در طولانی مدت متوجه میشید که قطعات باز هم به شدت سخت پیدا میشه و قیمت بالاتری هم داره. خب چه توصیه‌ای برای مالکان خودرو و تعمیرکاران وجود داره؟ ببینید قبل از اینکه من این توصیه رو بگم یه نکته‌ای هست که باید بهش اشاره کنم. این توصیه ها و پیشنهادات مثل بنزین زدن قبل از گرونی بنزین نیست. اولا امیدوارم که هرچه سریعتر این مشکلات برطرف بشه و نور به ما تابیده بشه. اما میخوام این توصیه هایی که میگم خدمتتون عرض کنم فقط برای اینکه مجموعه هزینه های مالکان و تعمیرکاران خودرو پایین بیاد و در واقع بهتر بشه در این شرایط خودروی خودتون رو نگهداری کنید. برای مالکان خودرو اولین توصیه‌ای که میشه کرد سرویس پیش دستانی برقی هستش. یعنی چی؟ یعنی اگر الان خودرویی دارید که سنسور اکسیژن اون خراب، ABS اون مشکل داره، ایرادات برقی داره، دست سیم ها یا هر چیزی که ممکنه در خودرو مشکل ایجاد کنه و به مرور زمان بدتر بشه رو پیش دستانه تعویض کنید، تعمیر کنید، یا اصلا اگر همچین مشکلی ندارید حتما به تعمیرکار مراجعه کنید و یک سرویس، یک بررسی کامل انجام بدید. دومین توصیه که میشه کرد سرویس های مصرفی با کیفیت هست. یعنی اگر الان وقت تعویض روغنتونه، روغن موتور با کیفیت، فیلتر هوای با کیفیت، فیلتر روغن با کیفیت در حال حاضر هستش با قیمت مناسبتر و باید حتما سرویس دوره خودتون رو انجام بدید. و توصیه پایانی هم بیمه هستش. سعی کنید بیمه بدنه و قطعات رو به صورت محکم با یک شرکت بیمه معتبر حتما ببندید و این رو بدونید که در اون شرایط ممکنه قطعات بسیار گرون باشه، پس سقف بیمه خودتون هم حتما در نظر داشته باشید. توصیه‌ای که برای تعمیرکاران یا فروشندگان میشه گفت، اولین توصیه که هست با انبار هوشمند قطعات هستش. شما باید قطعات اصلی و با کیفیت رو در انبار خودتون داشته باشید، چون ممکنه دسترسی به این قطعات بعد از اجرای ماشه به شدت سخت باشه و اصلا تا یک مدت که اصلا دسترسی نداشته باشید. بنابراین انبار خودتون رو در واقع هوشمند کنید و با قطعاتی که با کیفیت پر کنید. دو اینکه گزینه استوک و در واقع گزینه‌های دست دوم در صورتی که با گارانتی کتبی از فروشندگان تهیه کنید حتما این کارو کنید و بازضمانت بگیرید. همچنین با راننده و مالک خودرو هم در میون بذارید که این برای گارانتیشه و سعی کنید که به صورت کامل شفاف عمل کنید. سومین توصیه آموزش مشتری هستش. شما باید مشتری رو در جریان بذارید که به دلیل این داستان ماشه بین دلایل قطعه اصلی که قبلا استفاده میشد وجود نداره، این قطعه استوک یا با این برند ناشناخته وجود داره. سعی کنید مشتری در جریان بذارید که اگر هم بعدها مشکلی پیش اومد این درگیری های بعد از اون و اون در واقع اتفاقاتی که ممکنه بین فروشنده و مشتری رخ بده، تعمیرکار مشتری رخ بده، به حد امکان پایین بیاد. همچنین سعی کنید، توصیه چهارم من اینه، وقتی خودرویی به شما مراجعه میکنه علت خرابی اون خودرو یک قطعه برقی باشه، دلایل خرابی اون قطعه رو هم بررسی کنید. یه وقتایی هست شما مثلا پمپ برق پاک‌کن خراب میشه یا در واقع پمپ بنزین خراب میشه، ممکنه علت اون استهلاک خود اون قطعه باشه یا فرسودگی اون قطعه باشه، یا نه ممکنه هم قطعات برقی سیم کشی اتصال بدنه یک جایی از سیستم باعث بشه که این قطعه آمپر بکشه و باعث خرابی اون میشه. سعی کنید زمینی که اون قطعه رو تعویض کنید علت خرابی قطعه برقی قبلی رو حتما
پیدا کنید و در صورتی که نیاز داره اون علت رو هم از بین ببرید که مشتری دچار مشکلی بیشتر نشه. در پایان هم ازتون میخوام که این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید. هر سوالی در این زمینه دارید از من بپرسید در قسمت کامنت ها. این ویدیو خیلی میتونه به شما و دوستانتون کمک کنه. امیدوارم که ویدیو مفیدی بوده باشه برای شما. لایک و کامنت فراموش نشه. موفق و مؤید و پیروز باشید.